امروز میخوایم درباره ویتامین دی صحبت کنیم. از دوران کودکی تا به حال زیاد در مورد مهم بودن این ویتامین شنیدیم که یکی از مهمترین ویتامین های مورد نیاز بدنه که نقش مهمی در سلامتی بدن انسان داره. در این ویدیو میخوایم با هم بررسی کنیم. پس بریم با هم از فواید، منابع و نشانه‌های میزان نیاز روزانه به ویتامین دی رو با هم بررسی کنیم. ویتامین دی به جذب کلسیم و فسفر کمک میکنه و در ساخت حفظ استخوان‌های سالم نقش مهمی رو داره. و همونطور کمک به عملکرد صحیح سیستم ایمنی و توانایی مبارزه با عفونت‌ها رو داره. مطالعات نشون داده که ویتامین دی ممکنه در جلوگیری از ابتلا به افسردگی مؤثر باشه و نقش بسیار مهمی در کاهش خطر برخی از بیماری‌های قلبی رو داشته باشه. حالا از کجا بفهمیم که در بدن کمبود ویتامین دی داریم یا اینکه چه علائمی داره؟ علائم فیزیکی شامل خستگی مفرط، ضعف، درد استخوان و مشکلات عضلانی، اسپاسم عضلانی، گرفتگی ماهیچه‌ها، درد ماهیچه از کمبود ویتامین دی هستش. با وجود اینکه طرف هیچ مشکلی نداره اما اونو میترسونه و افسرده‌اش میکنه. از کمبود ویتامین دی هرچی بگیم بازم کمه. باعث میشه که ریزش مو بگیریم، دست و پاهامون خواب بره و مشکل بدتری که ممکنه برامون در دراز مدت اتفاق بیفته انحراف ستون فقراته که تا آخر عمر ممکنه اثر منفی روی بدن ما بذاره. پس اگر به این علائم توجه نکنیم کمبود ویتامین بیشتر و بیشتر میشه و ممکنه دچار عوارض بلند مدت بشیم. اولیش اینه که کمبود ویتامین دی باعث میشه که استخوان‌ها ضعیف بشن و دچار پوکی استخوان بشیم. اما اگه ویتامین دی به صورت مرتب و اندازه مورد نیاز بدن استفاده بشه باعث میشه که استخوان‌ها بتونن کلسیم، فسفر و منیزیم رو جذب کنن که استخوان‌ها رو محکم‌تر میکنه. پس ویتامین دی نقش مهمی در بازسازی استخوان‌ها داره که نقاط فرسوده استخوان رو بازسازیش میکنه. دومین مورد اختلال قلبی و عروقیه که بیشتر در افراد مسن و کسانی که در زمان کمی در معرض نور خورشید قرار دارن رخ میده. و یا حتی افرادی که از رژیم‌های غذایی کم چرب یا گیاهی استفاده میکنن و یا افرادی که در مناطق کم نور زندگی میکنن، چون بیشترین ویتامین دی روزانه انسان که میتونه دریافت کنه از نور خورشیده که نور خورشید 2 یووی داره، یووی A و یووی B. راستی اینم بگم که اگر پشت شیشه که آفتاب میتابه قرار بگیریم پرتوی یووی B از شیشه عبور نمیکنه و باید فقط آفتاب به طور مستقیم بهمون بتابه و به جای یووی B یووی A تولید بشه. یووی A پرتوییه که برای پوست مضره و فقط بهمون صدمه میزنه. اینکه پوست رو فوراً خراب کنه نه، اما منظورمون اینه که پشت شیشه اشعه سفید خورشید خنثی میشه و اشعه غیر مضرش میرسه به بدن ما. برای همین خیلیا میگن که بدنتون رو از نور خورشید بپوشونید که روزانه 10 الی 30 دقیقه در روز در معرض مستقیم نور خورشید باید قرار بگیرید که البته بسته به نوع پوست، سن و منطقه جغرافیایی هم داره. پوست انسان یک کارخونه ویتامین دی هستش که میخوایم در این مورد با هم بیشتر صحبت کنیم. بله، رنگ پوست انسان‌ها در میزان جذب تولید ویتامین دی از طریق نور خورشید تأثیر زیادی داره. پوست‌های روشن‌تر، سریع‌تر ویتامین دی تولید می‌کنن
و پوست‌های تیره‌تر به دلیل داشتن ملانین بیشتر نیاز به زمان بیشتری در جذب UV B یا تولید ویتامین D دارند. افراد با پوست‌های روشن که معمولاً رنگ پوست آنها سفید یا خیلی روشنه، دارای مقدار کمتری ملانین توی پوستشون هستند. حالا ملانین چیه؟ ملانین یک رنگدونه‌ایه که از پوست در برابر تابش UV محافظت میکنه و همینطور سرعت تولید ویتامین D رو کم میکنه که افراد با پوست روشن معمولاً به مدت کمتری در معرض نور خورشید نیاز دارن تا ویتامین D تولید کنند. این افراد معمولاً بین 10 تا 20 دقیقه قرار گرفتن در معرض نور خورشید در ساعت‌های اوج تابش بین ساعت 10 صبح تا 4 بعد از ظهر برای تولید ویتامین کافیه. پوست‌های متوسط که شامل پوست‌های گندمی یا سبزه هستند، برای تولید ویتامین به زمان بیشتری نیاز دارند تا دسته اول، چون زمان قرار گرفتن اونها در معرض نور خورشید بین 20 تا 30 دقیقه باید باشه. اما باز هم بسته به شدت تابش نور خورشید و موقعیت جغرافیایی داره. پوست‌های تیره که رنگ پوست اونها قهوه‌ای یا سیاهه، به دلیل وجود ملانین بیشتر در پوست به مدت زمان بیشتری برای جذب UV B و تولید ویتامین D دارن و ممکنه اونها بین 30 دقیقه تا 1 ساعت نیاز به قرار گرفتن در معرض نور خورشید رو داشته باشن. در هر صورت توصیه میشه که در تابش شدید خورشید از کرم‌های ضد آفتاب استفاده کنید تا از آسیب‌های پوست جلوگیری بشه و برای کسانی که زمان کافی برای قرار گرفتن در معرض آفتاب رو ندارن، مصرف منابع غذایی حاوی ویتامین D یا مکمل‌ها میتونه جایگزین خیلی خوبی باشه. راستی تا به حال در مورد نرمی استخوان یا همون راشیتیسم چیزی شنیدید؟ در گذشته این بیماری فراوان بوده، اما امروزه خیلی کم شده به دلیل اینکه در اوایل قرن 20 در سال 1919 یک پزشک کودک متوجه شد که راشیتیسم فقط کمبود ویتامین D هستش که وقتی به بیماران ویتامین D دادن تقریباً این بیماری رو ریشه‌کن کرد. پس فهمیدیم که ویتامین D برای بدن چقدر مفید و ضروریه. همونطور که زیادیش هم داخل بدن سم تولید میکنه و آدمو بیمار میکنه. اگر از قرص ویتامین D مصرف میکنید، باید اول متوجه بشید که بدنتون نیاز داره یا نه. که با یک آزمایش خون ساده میتونید به این نتیجه برسید و مطمئن بشید. هیچ زمانی سر خود به بچه ها ویتامین D ندید، چون ممکنه که بچه رو مریض کنه. با آرزوی سلامتی و حال خوب برای شما عزیزان.